سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم آموزش این کلاه خوشگل و این پیچو با همدیگه یاد بگیرین که پشتش ساده و این طرح فقط جلوی کلاه افتاده. و من برای بافت این کلاه از اکریل بافت دولا استفاده کردم. ببینید 2 نخ اکریل بافت رو با هم گرفتم و برای این قسمت بالایش که میخواستم این طرح رو بندازم از قلاب شماره 4.5 استفاده کردم و برای قسمت پایینش که این کش بافتش هست که به این صورته از قلاب شماره 4 استفاده کردم، یعنی نیم نمره فرق میکنه. اینو برای قسمت کش بافتش بافتم، اینو برای قسمت طرح کلاه بافتم و این کلاه رو نسبتا با یه نخ ضخیم ببافیم، یعنی طرحش قشنگتر میشه تا یه نخ ظریفتر به نظر من البته. و من یکم ضخیم شده، خشن شده، چون از دلار یه نخ دلا استفاده کردم. شما از یه نخ ضخیم یه لایه استفاده کنید، مثل نخهای ناکو یا مثلا من الان اینجا چلسی دارم. ببینید این ضخامت نخ چلسیه نسبت به نخ یک لایه اکریل بافت. ببینید ضخامتشون به این شکله. و معمولا برای کلاه از نخهایی استفاده کنید که درصد پشمشون بیشتر باشه، هم گرمتره هم نرمتره نخش. و برای بافت کلاه‌های بچگونه هم حتما از نخهایی استفاده کنید که بیبی داره، مثل آلیز بیبی بست، ناکو بیبی یا آلیز بیبی وان و اینا، هر که بیبی توش باشه. هم حساسیت زا نیست و یعنی ضد حساسیته و هم نرمتر برای بچه. همین دیگه، نکته خاصی نداره، بریم که ببافیمش. ولی اگه میخواین این طرح دو طرف کلاهتون باشه، پس در نتیجه اگه از نقل ظریف استفاده کنید بهتره. برای شروع اندازه‌ای که میخوایم این قسمت پایین کلاهمون باشه، این اندازه زنجیره میزنیم که این میخواد اینجوری بیاد روی هم، که این کلاهی که من میخوام ببافم اندازه این قسمت که میخوایم اینجوری روی هم قرار بگیره زنجیره میزنیم که من با این ضخامت دولایه اکریل بافت و قلاب شماره 4 25 تا زنجیره زدم. به این صورت شروع میکنیم به زنجیره زدن و به اندازه‌ای که میخوایم قد اون قسمت پایین کلاهتون باشه که یه طرفش هم بیاد روی هم، زنجیره میزنیم. خب بعد که زنجیره زدیم، حالا اینجا دقت کنید، این حلقه های ما به این حلقه های پشتی کار داریم. این 2 گندمی حلقه های جلو هست، این حلقه های پشتی. این زنجیره اول کار بهش نداریم، میریم توی زنجیره دوم و حلقه داخل حلقه پشتی زنجیره دوم نخ میگیریم و این ستای حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح پای نیمه دوبل یا پای متوسط میبافیم. و همین ترتیب این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به پایان زنجیره ها. به این صورت دقت کنید که باید داخل این حلقه، ببینید زنجیره به این صورته، باید داخل این حلقه پشتی بافتمون رو انجام بدیم.
به این صورت. خب ببینیم من این بافت رو انجام دادم تا این دونه آخر هم توی حلقه پشتی یک پای نیمه دوبل میبافم. خب این رج اول ما تمام شد. یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. حالا اینجا روی کار این گندمی ها ببینید یک حلقه جلو داریم، یک حلقه پشتی. ما بافتمون رو میخوایم توی حلقه پشتی انجام بدیم به این صورت. قلابا میبریم داخل این حلقه پشتی و یک پایه نیمه دوبل میبافیم. دوباره پایه بعدی قلابا میبریم داخل حلقه پشتی، یک پایه نیمه دوبل میبافیم. این حلقه که به طرف خودمون هست حلقه جلوییه، این حلقه که به طرف مقابل ما هست حلقه پشتی حساب میشه. به این صورت پایه نیمه دوبل میبافیم تا میرسیم به آخر رج. به آخر رج که رسیدیم دوباره به هم شکل زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و بافت رو توی این حلقای پشتی انجام بدیم و این رج ها رو تا زمانی تکرار میکنیم که این بافتتون قد بافتتون اندازه دور سرتون باشه. به این شکل که روی هم میذارین به این صورت. الان ببینید این اندازه دور سر کلاهیه که من میخوام بافت انجام بدم. خب وقتی که این بافتمون رو به این شکل روی هم قرار میدیم، حالا میخوایم به هم وصلش کنیم. اینجا میایم توی این اولین پایه قلاب رو از زیر گندمی و 2 تا حلقه رد میکنیم به این شکل. بعد نخ میگیریم و با پایه وصل ای بابا به این صورت با پایه وصل 2 تا رو به هم وصل میکنیم. بعد به این صورت 2 تا رو میذاریم روی هم، یه دونه زنجیره میزنیم. حالا میخوایم به ترتیب هر پایه رو به پای مقابلش وصل کنیم تا برسیم به این قسمت آخر. میایم این 2 تا حلقه‌ای که به طرف بیرون هست رو میگیریم به این صورت و پایه وصل میزنیم به این شکل. هم این طرف بافت جدا حلقه بیرونیش رو میگیریم، اون قسمت هم جدا حلقه بیرونیش رو میگیریم و پایه وصل میزنیم به این ترتیب. همین کار رو دیگه تا پایان بافت که کامل به هم وصل بشه تکرار میکنیم که ببینید یه همچین گیس بافت هایی روی بافت ما قرار میگیره. خب من به همین شکلی که گفتم بافتم تا رسیدم به آخرین پایه هم به همون شکل به هم وصلش میکنم به این صورت. خب اینجا که 3 تا زنجیره زدیم به عنوان یک پایه بلند شروع میکنیم به ترتیب روی هر رج یک پایه بلند میبافیم. به تعداد رج هایی که اینو بافتین باید اینجا پایه بلند داشته باشیم. خب دور تا دور اینو که پایه بلند بافتیم الان من 58 تا پای بلند دارم به تعداد رج هایی که بافتم تا این اندازه دور سر فردی باشه که دارم کلاه براش میبافم. خب 58 تا پایه الان من اینجا دارم. ما میخوایم طرحمون جلوی کلاهمون بیفته و برای پیاده کردن طرح ما به 32 تا پایه نیاز داریم. پس من 58 تا پایه رو
منهای 32 تا پایه میکنیم که قرار طرحمون باشه، میشه 26 تا. 26 هم تقسیم بر 2 میکنیم، میشه 13. پس ما از اینجا که میخوایم رجمون رو شروع کنیم 13 تا پایه این ور 13 تا پایه این ور رو باید ساده ببافیم تا اون 26 تا پایه ساده ما بیفته پشت کلاهمون. خب پس الان من این قسمت میام توی سومین زنجیره بست میزنم و بست میشم به رج 2. دوباره 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و این قسمت 13 تا پایه رو من ساده میبافم، یعنی روی هر پایه از داخل این گندمی ها یک پایه بلند میبافم. دوباره پایه بعدش به همین طور، این به همین شکل 13 تا پایه بلند من اینجا میبافم. خب الان من این قسمت 13 تا پایه بلند بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. 13 تا پایه بلند رو که بافتیم، حالا این پایه بعدش رو پایه بلند برجسته از رو میبافیم به این صورت که نخ رو میندازیم گردن قلاب، از طرف جلو این پایه رو میدیم به روی قلاب، نخ میگیریم و یک پایه بلند میبافیم به این شکل که حلقای روی قلاب رو طی 2 مرحله 2 تا یکی میکنیم به این صورت. بعد پایه بعدش رو ساده میبافیم، یعنی از داخل این گندمی ها یک پایه بلند ساده میبافیم. حالا پایه بعدش رو ما میخوایم یک بافت پاپکورنی، پایه پاپکورنی یا فندقی بزنیم. با چند تا پایه دیگه سلیقه‌ایه، میتونیم با 4 تا پایه، با 5 تا پایه یا 6 تا پایه ببافیم که من اینجا میخوام با 5 تا پایه ببافم. پس 5 تا پایه داخل این پایه میبافم، پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. 5 تا پایه بلند رو که بافتم این نخ رو بلند میکنم، میام از اولین پایه‌ای که داخل این پایه بافتم قلاب رو از طرف جلو میبرم به طرف پشت از داخل این گندمی ها، این نخ رو میگیرم و میارم بیرون بشه. بعد محکم میکشم تا جمع بشه و پایه فندقی و پاپکورنی من به وجود میاد. بعد اینجا یه دونه زنجیره میزنم، میرم پایه بعدش یک پایه ساده میبافم. بعد پایه بعدش یک پایه از رو میبافم، مثل همینجا که این کار رو انجام دادیم اینجا هم همین کار رو انجام میدیم. میایم یک پایه بلند از رو میبافیم به این صورت. بعد این قسمت 3 تا پایه بلند ساده میبافیم. 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند ساده که بافتیم به این صورت، حالا اینجا 4 تا پایه رو از رو میبافیم. به شکل پایه رو میدیم روی قلاب و پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 3 و 4. 4 تا پایه بلند از رو که بافتیم، حالا اینجا 2 تا پایه رو از زیر میبافیم به این صورت که نخ رو میندازیم گردن قلاب، قلاب رو از طرف پشت میاریم به طرف جلو، این پایه رو میدیم پشت قلاب، نخ میگیریم و پایه بلند میبافیم. این 1، اینم 2. 2 تا پایه بلند از زیر میبافیم. بعد از اون دوباره 4 تا پایه بلند از رو میبافیم. 1 2 3 و 4. بعد دوباره اینجا 2 تا پایه رو از زیر میبافیم. 1
2. بعد دوباره 4 تا پایه از رو بافته میشه. 1 2 3 و 4. 4 تا پایه از رو که بافتیم دوباره مثل اینجا 3 تا پایه ساده بافته میشه از داخل گندمی ها. 1 2 و 3. 3 تا پایه ساده که بافتیم پایه بعدش رو دوباره از رو می بافیم یه دونه به این صورت. بعد اینو که یه دونه از رو بافتیم پایه بعدش رو یه دونه ساده می بافیم به این صورت از داخل گندمی ها. پایه بعدش رو یه دونه پاپ کورنی می زنیم با 5 تا پایه بلند توی یک پایه. 1 توی همون پایه دوباره 2 3 4 و 5. این نخ رو بلند میکنم. از اولین پایه‌ای که داخل این پایه بافتم قلاب رو میبرم به طرف پشت، این نخ رو میگیرم و میکشم. بعد یه دونه زنجیره میزنم. پایه بعدش رو دوباره یه دونه ساده میبافم. پایه بعدش دوباره یه دونه از رو بافته میشه. به این شکل. بعد دوباره این قسمت 13 تا پایه رو ساده میبافیم. الان من بشمارم این قسمت باید 13 تا پایه داشته باشم اگه درست بافته باشم. پس میشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. پس این قسمت من 13 تا پایه ثابت میبافم. یعنی توی هر پایه از داخل گندمیا یک پایه بلند ساده میبافم. خب این قسمت من 13 تا رو بافتم. میریم برای بافت رج 3 که میایم توی سومین زنجیره که اینجا بافتیم بس میزنیم، بس میشیم به رج 3. اینجا 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و این قسمت روی این پایه ها 13 تا پایه ثابت میبافیم مثل رج قبلی. این شکل که روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم. خب 13 تا پایه بلند رو بافتم تا رسیدم به این پایه‌ای که از رو بافتم. اینو از رو میبافم. پایه بعدش رو ساده میبافم یه دونه. از داخل این فندقی یا پاپ کورنی هم یک پایه ساده میبافم. پایه بعدش رو دوباره یه دونه ساده میبافم. این پایه رو از رو بافته میشه. بعد اینجا 3 تا پایه بلند ساده میبافم. 1 2 و 3. حالا میرسیم به این قسمتی که 4 تا پایه بلند از رو بافتیم، 2 تا از زیر و 4 تا از رو. اینجا ما میخوایم پیچ کلاهمون رو پیاده کنیم روی بافتمون. پس اول باید این 4 تا رو ببافیم، بعد این 4 تا رو ببافیم. با پایه 4 مرحله‌ای باید بافته بشه که این قسمت جمع نشه. پس من میام 1 2 3 و 4. 4 بار نخ رو میندازم گردن قلاب و اول این 4 تا پایه بلند از رو دوم رو میبافم. نخ میگیرم طی 5 مرحله این حلقای روی قلاب رو با هم یکی میکنم. 2 تا 1
2 3 4 و 5. پایه بعدی 1 2 3 4. 4 بار نخ رو میندازیم دور قلاب، پایه رو میدیم روی قلاب، نخ میگیریم. حالا طی 5 مرحله حلقای روی قلاب رو دو تا یکی میکنیم. 1 2 3 4 و 5. دوباره 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. حالا اول باید این 2 تا پایه از زیر رو ببافیم، بعد دوباره بریم این 4 تا پایه از رو ببافیم. نخ رو میندازیم گردن قلاب، با پای دوبل میخوایم ببافیم. پس یه بار نخ رو میندازم گردن قلاب، از پشت این پایه های 5 مرحله‌ای اول این پایه رو میبافم، بعد این پایه از زیر. این اولی و دومی. به این شکل. من گفتم اینجا اینو یه بار دیگه بهتون نشون بدم. دقت کنید که این 2 تا پایه از رو که هست از زیر اول باید اینو ببافین، بعد اینو ببافیم، چون ما بافتمون از این سمته. اول باید اونی ببافیم که سمت اول کارمونه که داریم میبافیمش. الان من دست چپم از این سمت دارم میبافم، پس اول اینو میبافم، بعد اینو میبافم. شما که دارین از این سمت میبافین، اون پایه رو ببافیم که اولین پایه از سمتی که دارین میبافین. خب ببینید الان از زیر این پایه ها میرم، این پایه رو میبافم. اول میدم پشت قلاب و پایه بلند میبافم. حالا این یکی. به این صورت این 2 تا رو بافتم. حالا میخوام این 4 تا رو مثل این 4 تا با پایه 5 مرحله‌ای ببافم. اول از این شروع میکنم، اینو میبافم، بعد اینو، بعد اینو، بعد اینو. نیاین اول از این طرف شروع کنیم به بافتن. اول از این طرف شروع میکنیم به بافت و این 4 تا رو میبافیم. 1 2 3 4. خب حالا دقت کنید که صبر کنید بهتون نشون بدم قشنگ. الان که من میخوام این 4 تای اول رو ببافم، باید از زیر ببافم. یعنی این 4 تای این وری رو که بافتم میدم پایین به این شکل. این 4 تا رو میارم رو به این صورت. ببینید از زیر این 4 تا رو میبافم. یعنی پیچ که درست میشه این 4 تا باید رو باشه، 4 تای دوم، 4 تای اول باید زیر باشه. به این صورت ببینید 1 2 3 و 4. بعد از زیر این 4 تا میارم و این 4 تای اول رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 4. حالا دومی. از زیر اینا ببینید، از زیر اینا میام و این دومی رو میگیرم و
بافت روش انجام میدم. یک، دو، سه، چهار، پنج. دوباره یک، دو، سه، چهار. اینا رو میدم پایین، اینا رو میدم پایین. اون دوتای بعدی رو میارم رو. ببینید این دوتا رو الان باید ببافم. یک، دو، سه، چهار. خب الان این 4 تا رو که من بافتم، ببینید این 4 تا الان افتاده زیر این 4 تای دوم. بعدش این 2 تا پایه از زیر رو می بافیم، پایه دوبل. بعد 4 تا پایه دوبل برجسته از رو می بافیم. بعدش 3 تا پایه دوبل ساده. بعد یه پایه دوبل برجسته از رو، دوباره یه پایه دوبل ساده. بعد از داخل این فندقی یا ذرتی یک پایه دوبل ساده. بعدش هم یک پایه دوبل ساده می بافیم. بعدش یک پایه دوبل برجسته از رو و این قسمت دوباره 13 تا پایه دوبل ساده می بافیم. رج 3 رو من تا آخر بافتم. رج 4 دوباره اینجا 13 تا پایه رو ساده می بافم. روی این پایه یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. پایه بعدش یک پایه بلند ساده می بافم. روی این پایه دوباره یک پایه بلند ساده می بافم. پایه بعدش هم یک پایه بلند ساده. پایه بعدش یک پایه بلند برجسته از رو. دقت کنید این قسمت 3 تا پایه بلند ساده بافته میشه بین این 2 تا پایه بلند از رو. بعد دوباره 3 تا پایه بلند ساده بافته میشه. میرسیم به این قسمت پیچمون. 2 تا پایه بلند 4 تا پایه بلندی که اول از این طرف بافتیم، این 4 تا رو از رو می بافیم. 4 تا پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4. بعدش وسط این ما بین این 2 تا که پیچ درست شد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت بافتیم. اینجا هم 2 تا پایه بلند برجسته از پشت می بافیم. حالا این 4 تا پایه پی مرحله‌ای که از زیر اومدن 4 تا پایه بلند برجسته از روشون می بافیم. یک 2 3 4. بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت یا از زیر. بعد دوباره
این قسمت 4 تا پای بلند برجسته از رو، نخ طلا هست یکم سخت میشه. این قسمت 3 تا پای بلند بر ساده، بعد یک پای بلند برجسته از رو، بعد دوباره این قسمت 3 تا پای بلند ساده، 1 2 3، بعد یک پای بلند برجسته از رو و این قسمت دوباره 13 تا پای بلند ساده تا پایان رج میبافیم. ببینید تا حالا به این شکل در اومد. رج 5 دوباره اینجا 13 تا پای ساده می بافیم تا می رسیم به این پای بلند برجسته از رو. روی این یک پای بلند برجسته از رو می بافیم. این قسمت 3 تا پای بلند ساده می بافیم، 1 2 3. روی این پای بلند برجسته از رو یک پای بلند برجسته از رو می بافیم. اینجا 3 تا پای بلند ساده می بافیم. بعد اینجا دوباره 4 تا پای بلند برجسته از رو می بافیم، 1 2 3 و 4. بعد این 2 تا پای بلند برجسته از پشت رو می بافیم، 1 2. حالا میخوایم توی این رج بین این 4 تا پای بلند و این 4 تا پای بلند پیچ به وجود بیاریم، مثل همین کاری که اینجا کردیم. پس من اول باید این 4 تا دوم رو ببافم، بعد که این 2 تا پای بلند برجسته از زیر بافتم این 4 تای اول رو ببافم. پس 1 2 3 4 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب، میایم این قسمت 4 تای دوم شروع به باف میکنیم و طی 5 مرحله نخ حلقای روی قلاب رو 2 تا 2 تا یکی میکنیم. این 1 2 3 4 پایه دوم، 1 2 3 4 5 1 2 3 4 پایه سوم، 1 2 3 4 5 1 2 3 4 و پایه چهارم، 1 2 3 4 5. بعد که این 4 تا رو بافتیم میایم این 2 تا پایه بلند برجسته از زیر رو میبافیم. از زیر این 4 تا میایم و این 2 تا پای بلند برجسته از زیر رو هر کدوم روش یک پای بلند برجسته از زیر میبافیم. حالا تو اون رج ما از زیر این 4 تا پای بلند قلابمون رو از زیر این 4 تا پای بلند به این صورت بردیم و این 4 تا پای بلند رو بافتیم. این دفعه از رو می بافیم. این 4 تا پای بلند اولمون میخوایم رو باشه و این 4 تا پای بلند دوممون زیر باشه. پس ببینید چجوری می بافم. 1 2 3 4 بار نخ رو میندازم گردن قلاب، از رو میام
اولین پایه از این 4 تا رو میگیرم و میبافم. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. پایه دوم. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. پایه سوم. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 و پایه چهارم. 1 2 3 4 5. بعد میایم این قسمت 3 تا پای بلند ساده می بافیم. 1 2 3. روی این پای بلند برجسته از رو 1 پای بلند برجسته از رو بافته میشه. این قسمت 3 تا پای بلند ساده بافته میشه. 1 2 3. روی این پای بلند برجسته از رو 1 پای بلند برجسته از رو بافته میشه. بعد این قسمت 13 تا پای بلند ساده بافته میشه مثل همه رجای قبلی. رج 6 دوباره این قسمت 13 تا پای بلند ساده می بافیم. بعد روی این پای بلند برجسته از رو 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم. این قسمت یعنی رج 6 تکرار رج 2 هست. هم کاری که اینجا ما کردیم 1 پایه فندقی یا ذرتی زدیم، هم کارم اینجا انجام میدیم. این پای بلند از رو که بافتیم 1 پای بلند ساده می بافیم پایه بعدش. بعد روی این پایه وسط 1 پایه ذرتی یا پایه فندقی با 5 تا پایه بلند می بافیم. 2 3 4 و 5. بعد میایم از اولین پایه‌ای که داخل این پایه رفته قلاب رو میبریم داخل، این نخ رو میگیریم و محکم میکشیم. یه دونه زنجیره میزنیم. پایه بعدش 1 پای بلند ساده، پایه بعدش 1 پای بلند برجسته از رو. این قسمت 3 تا پای بلند ساده، اینجا 4 تا پای بلند برجسته از رو. 1 2 3 و اینم 4می. بعد 2 تا پای بلند برجسته از پشت می بافیم. حالا این قسمت پیچمون بود رج قبلی، دقت کنید این 4 تای اول رو ببافین اول، بعد این 4 تای دوم. ببینید 1 2 3 4. 4 تا پای بلند از رو. 1 2 3 و اینم 4می. بعد این قسمت 2 تا پای بلند برجسته از زیر. بعد این 4 تا روی هر کدوم 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم. 1 2 3
4. بعد این قسمت 3 تا پای بلند ساده، 1 2 3. 1 پای بلند برجسته از رو، پای بعدش 1 پای بلند ساده. روی این پایه وسط پایه فندقی میزنیم با 5 تا پایه بلند. 2 3 4 5 تا پایه توی یک پایه ببافیم به این شکل. بعد میریم داخل اولین پایه‌ای که بافتیم، این نخ رو میگیریم و محکم میکشیم. یه دونه زنجیره میزنیم. پایه بعدش 1 پای بلند ساده، پایه بعدش 1 پای بلند برجسته از رو و بعد دوباره این قسمت 13 تا پای بلند ساده می بافیم. رج 7 باز دوباره این قسمت 13 تا پای ساده می بافیم. روی این پای بلند برجسته از رو 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم. 1 پای بلند ساده اینجا می بافیم. بعد از وسط این پایه فندقی 1 پای بلند ساده می بافیم. پایه بعدش دوباره 1 پای بلند ساده، پایه بعدش 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم. بعد دوباره این قسمت 3 تا پای بلند ساده، 1 2 3. حالا میرسیم به این قسمت. دوباره میخوایم مثل اینجا پیچ درست کنیم، تکرار همین رجه دیگه. 1 پایه 4، 1 پایه 5 روی هر کدوم از این 4 تا 1 پایه 5 مرحله می بافیم. اول این 4 تای اول رو دوم رو می بافیم، بعد این 2 تا پای بلند از زیر، بعد این 4 تای اول رو از زیر این 4 تای دوم می بافیم. همین کار که اینجا انجام دادیم رو می‌خوایم تکرار کنیم. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. حالا این 2 تا پای بلند برجسته از پشت رو میبافیم، از پشت این پایه های 5 مرحله. یک دو. حالا میخوایم این 4 تا رو ببافیم. از زیر این 4 تا باید بافته بشه. 1 2 3 4. قلاب رو از زیر این 4 تا میبریم و این پایه رو اول رو میگیریم و میبافیم. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. خب الان یه دونه رو بافتم. ببینید قشنگ این یه دونه که بافتم از زیر این 4 تا رفته. حالا میخوایم این ستای بعدی رو ببافیم. این 4 تا رو میدیم پایین، این 3 تا رو میاریم رو که قشنگ معلوم باشه و بشه ببافیم. 1 2 3 4. 1 2 3
4 5. 1 2 3 1 2 3 4. پایه سوم 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. بعد میایم این قسمت 2 تا پای بلند برجسته از پشت رو میبافیم. روی هر کدوم 1 پای بلند برجسته از پشت میبافیم. بعد اینجا 4 تا پای بلند برجسته از رو، 2 3 4. الان این قسمت ببینید، این 4 تای دوم قشنگ از روه و این 4 تای اولی از این ور قشنگ از زیر این 4 تا اومده این ور و 2 تا پای بلند برجسته از پشتم که وسط این 2 تا 4 قسمتی داریم. حالا ادامه بافتمون، این قسمت 3 تا پای بلند ساده می بافیم. 1 2 3. 1 پای بلند برجسته از رو، پای بعدش 1 پای بلند ساده، پای بعد از وسط این پایه فندقی 1 پای بلند ساده، پای بعدش 1 پای بلند ساده که این قسمت ما 3 تا پای بلند ساده داریم. پای بعدش 1 پای بلند برجسته از رو و این قسمت هم دوباره مثل رجهای قبل 13 تا پای بلند ساده بافته میشه. رج 8 دوباره این قسمت 13 تا پای بلند ساده می بافیم. بعد روی این پای بلند برجسته از رو 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم. این قسمت 3 تا پای بلند ساده می بافیم. 1 2 3. روی این پای بلند برجسته از رو 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم. بعد دوباره این قسمت 3 تا پای بلند ساده می بافیم. بعد این 4 تا پای بلند هر کدوم 1 پای، این 4 تا پایه 5 مرحله هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو روشون می بافیم. این 2 3 4. بعد اینجا این 2 تا پای بلند برجسته از زیر هر کدوم 1 پای بلند برجسته از زیر روشون می بافیم. بعد این 4 تا پایه 5 مرحله هر کدوم 1 پای بلند برجسته از رو می بافیم روشون. 2 3 4. بعد این قسمت 2 تا پای بلند برجسته از زیر روی هر کدوم 1 پای بلند برجسته از زیر می بافیم. اینجا 4 تا پای بلند برجسته از رو، این قسمت 3 تا پای بلند ساده، 1 2
یک پای بلند برجسته از رو، این قسمت 3 تا پای بلند ساده، و بعد دوباره اینجا یک پای بلند برجسته از رو و این قسمت هم دیگه تا آخر 13 تا پایه رو ثابت میبافیم. از اینجا به بعد دیگه همش تکراره. دیگه سازوکار بافتش رو فهمیدین که به چه صورته. دیگه از اینجا به بعدش تکراره، یعنی شما 3 تا ما بین هر پایه فندقی باید 3 تا رج ساده ببافیم. رج چهارم رو فندقی میزنیم، دوباره 3 تا رج ساده، رج چهارم فندقی خورده میشه. الان ببینید اینجا من 1 2 تا رج ساده بافتم، یه رج دیگه ساده باید ببافم، رج چهارم باید فندقی بزنم. اینجا این پیچ ها هم اول 3 تا قسمت 4 تایی داریم. خب اول این سمت، 2 تای این سمت رو با هم دیگه پیچ میدیم و از زیر باید پیچ بخوره، بعد 2 تای دوم رو پیچ میدیم که باید از رو، پیچ های دوم باید از رو بخوره و همین رو دیگه تکرار میکنیم، میریم بالا تا قد کلاهتون درست بشه. اندازه‌ای که میخواین قد کلاهتون باشه، این کار رو دیگه این بافت رو تکرار میکنیم. فقط یه چند سانت آخرش رو نگه دارین که میخوایم کلاه رو جمع کنید. یعنی شما اینو که به این صورت میذارین، قد کلاهتون رو باید از اینجا حساب کنید که ببینین چند سانت میشه. قد کلاه هم که بهتون گفتم از پیشانی تا بالای سر حساب میشه. مثلا الان این کلاه من از اینجا قد سر رو حساب کردم دیگه، تا این قسمت ها ثابت پایه هم بافته شده. این طرحم رو تکرار کردم تا این قسمت ها پایه ها ثابت بافته شده و این چند سانت آخر شروع کردم به کم کردن دونه ها و کلاه رو جمع کردم و کامل بستم. حالا این کلاه شما اندازه‌ای که میخواین قد کلاهتون باشه، این بافتی رو که بهتون گفتم تکرار میکنین، میایین بالا و بعد ادامه‌شو دوباره بهتون نشون بدم که چجوری دونه هاتون رو کم کنید تا کلاهتون جمع بشه و بالای سر کامل بسته بشه. خب حالا من تا قسمتی که میخواستم قد کلاه هم باشه، یعنی این کلاه هم بالا بیاد، همین بافتو که بهتون گفتم و تکرار کردم. حالا از اینجا به بعد دیگه میخوایم پایه همون رو کم کنیم و کلاه رو جمع کنیم. ببینید دقت کنید، من آخرین رجم جایی بود که اولین ساده بافی رو از بالای این فندقی شروع کردم به بافتن. حالا میخوایم اینجا شروع کنیم به کم کردن پایه ها و کلاهمون رو جمع کنیم. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. 2 تا پایه بعدش رو ساده میبافم، یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند میبافم. این قسمت که ما 13 تا پایه بلند ثابت داشتیم و میخوایم 3 تا کاهش بدیم. یعنی الان من اینجا 1 2 3 تا ساده بافتم، ثابت بافتم، 2 تای بعدش رو با هم میبافم و کاهش میدم. یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند مرحله اول میبافیم، مرحله دومش رو روی قلام نگه داریم. حالا 2 تاشون رو با هم یکی میکنیم. دوباره 3 تا پایه بلند ثابت میبافم، بعدش 2 تا رو با هم یکی میکنم. روی اولی یک پایه بلند میبافم، مرحله اولش رو، مرحله دومش رو روی قلام نگه دارم. دومی هم به همین شکل. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنم. باز دوباره 3 تا پایه ثابت بافته میشه. 1 2 3 و دیگه میرسم به این پایه بلند برجسته از رو. روی این یک پایه بلند برجسته از رو میبافم.
بعد این قسمت ما 3 تا پایه بلند ساده داریم. این 3 تا رو میخوایم با هم یکی کنیم و تبدیلش کنیم به یک پایه بلند. پس روی اولی یک پایه بلند به صورت نیمه، روی دومی یک پایه بلند به صورت نیمه، روی سومی هم به همین شکل. حالا 3 تا رو با هم یکی میکنم. بعد روی این پایه بلند برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 3 تا پایه ثابت این قسمت داشتیم. 3 تا رو ثابت میبافم. 1 2 و 3. حالا میخوایم این 4 تا پایه های برجسته از رو کاهش بدیم. هر کدوم باید تبدیلش کنیم به 2 تا پایه از رو. پس اینجا الان من 4 تا دارم. روی اولی یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه، روی دومی یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه. بعد 2 تا رو با هم یکی میکنم. 2 تای بعدی هم به همین شکل و 4 تا پایه تبدیل میشه به 2 تا پایه. این از این. بعد این 2 تا پایه برجسته از پشت رو ثابت میبافیم. روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت میزنیم. این اولیش و اینم دومیش. حالا اینجا دوباره این 4 تا پایه بلند رو کاهش میدیم. 2 تا با هم یکی میکنیم. باز دوباره این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از پشت. 1 2. دوباره این 4 تا رو کاهش میدیم. 2 تا با هم یکی میکنیم و 4 تا پایه تبدیل میشه به 2 تا پایه. و بعد اینجا 3 تا پایه بلند ساده ثابت بافته میشه. روی هر کدوم یک پایه بلند ساده میبافیم. این روی این پایه یک پایه بلند برجسته از جلو یا از رو. این 3 تا پایه رو باز دوباره میخوایم با هم یکی کنیم. روی هر کدوم یک پایه بلند نیمه میزنیم و بعد آخر کار این 3 تا رو با هم یکی میکنیم. یک پایه بلند برجسته از رو و این قسمت هم دوباره به همون شکل اول ما میاییم 3 تا پایه رو ثابت میبافیم، یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم تا برسیم به پایان رنج. سه تا رو ثابت بافتم. حالا یه دونه رو کاهش میدم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم و بعد این قسمت 3 تا پایه ثابت بافته میشه. خب من این رنج تا آخر بافتم. حالا دقت کنید باید این سمت و این سمت این یعنی اول و آخر کلاهمون رنجمون تعداد پایه های کاهشیمون مثل هم باشه. من ببینید این سمتش 1 و 2 تا پایه کاهشی دارم، این سمت هم 1 و 2 تا پایه کاهشی دارم. حالا توی این رنج بعدی ما این قسمت هیچ کاهشی نداریم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم و همه پایه ها ثابت میشه، بافته میشه بدون اینکه هیچ کاهشی داشته باشیم. به این شکل روی همه پایه ها یک پایه بلند میبافیم تا برسیم به این پایه برجسته. خب من همه این پایه ها رو ثابت بافتم تا رسیدم به این پایه برجسته. روی این پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از رو. این پایه اینجا الان ما یه پایه داریم دیگه، روی این یک پایه بلند
ساده، روی این پایه برجسته یک پایه برجسته از رو. اینجا هم روی هر کدوم یک پایه بلند می بافیم و 3 تا پایه ثابت بافته میشه. بعد اینجا 4 تا پایه‌مون تبدیل شد به 2 تا پایه دیگه. 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافیم این قسمت، یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. این 2 تا پایه بلند برجسته از زیر هم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر روشون میبافیم. حالا طبق روال بافتی که همیشه داشتیم، الان توی این رشت من باید پیچ رو درست کنم و پیچ قبلیم این قسمت اول بود، پیچ الانم توی قسمت دوم باید باشه. پس طبق روال قبل اول میام این دوتای دوم رو میبافم، بعد این دوتای اول رو با بافت پایه 5 مرحله‌ای. حالا از زیر این دوتا پایه بلند برجسته از زیر رو میبافم. روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. حالا مثل همیشه ما این پیچ اولمون رو، پایه های اول رو از زیر میبافتیم، پیچ دوممون رو، این پایه ها رو از رو میبافتیم. پس من این دوتا رو از رو میبافم. 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5. این قسمت 3 تا پایه بلند ساده ثابت بافته میشه. بعدش روی هر کدوم یک پایه بلند ساده میبافم. روی این پایه بلند برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو، روی این پایه ساده یک پایه ساده، بعد دوباره یک پایه بلند برجسته از رو و این قسمت هم روی همه پایه ها یک پایه بلند ساده می بافیم و پایه ها ثابت بافته میشه و هیچ کاهشی نداریم. برای بافت این رج دوباره ما مثل رج قبل ترش اینجا 3 تا پایه بلند ثابت می بافیم، یعنی روی هر پایه یک پایه بلند می بافیم به این شکل. بعد یه دونه کاهش میدیم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. دوباره 3 تا پایه بلند ثابت بافته میشه. 2 3. بعد یه دونه رو کاهش میدیم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. روی هر کدوم یک پایه بلند به صورت نیمه میزنیم، بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم. اینجا یه دونه باقی میمونه که اینو ثابت میبافیم، یعنی یک پایه بلند ساده روش میزنیم. این قسمت روی این پایه بلند برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میزنیم. این پایه سادهمون رو رها میکنیم. روی این پایه بلند برجسته از رو هم یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میزنیم، بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم. اینجا 3 تا پایه بلند ساده داریم، این 3 تا رو میخوایم با هم یکی کنیم. روی هر کدوم یک پایه بلند به صورت نیمه میزنیم، بعد 3 تا رو با هم یکی میکنیم و اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از رو، روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. این 2 تا پایه بلند برجسته از رو هم کاهش میدیم، 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. روی این
پای بلند برجسته از رو، یک پای بلند برجسته از رو، روی پای بلند برجسته از روی بعدیش هم به همین صورت 2 تا پای بلند برجسته از رو اینجا میبافیم. بعد این 2 تا پای بلند برجسته از زیر با هم یکی میشه. روی هر کدوم یک پای بلند برجسته از زیر به صورت نیمه میزنیم. بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم. این قسمت دوباره روی هر کدوم از این پای بلندهای رو یک پای بلند برجسته از رو میبافیم و ما اینجا 2 تا پای بلند برجسته از رو داریم. این قسمت این 3 تا پایه ساده با هم یکی میشه مثل همون طرف پیچمون. این قسمت تکراره به این شکل. دوباره اینجا ما میخوایم این 2 تا پای بلند برجسته از رو با هم یکی کنیم و به این پایه ساده کاری نداریم. به این صورت. و این قسمت هم مثل این اول رد ما 3 تا پایه رو ثابت میبافیم، یه دونه رو کاهش میدیم، 3 تا ثابت، یه دونه کاهش و در آخر هم یه دونه پایه ثابت بافته میشه. خب این دیگه رج آخره. توی این رج ما 2 تا پایه ثابت میبافیم، این قسمت یه دونه رو کاهش میدیم، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. دوباره 1 2 ثابت، بعد یه دونه رو کاهش میدیم، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و این پایه آخر اینجا ثابت بافته میشه. اینجا این رج قبلی ما 2 تا پایه رو یه پایه تبدیل کردیم دیگه، یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. این 3 تا هم یکی شدن، اینجا یک پایه بلند ساده میبافیم. روی این 2 تا پایه بلند برجسته از رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. به این پایه بلند برجسته از زیر کاری نداریم، رهاش میکنیم، میریم روی 2 تا پایه بلند برجسته از روی بعدی و روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. باز این پایه زیر رو رها میکنیم، میریم روی 2 تا پایه بلند برجسته از روی بعدی و روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. دقت کنید این قسمت ما باید 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند برجسته از رو داشته باشیم. اینجا یک پایه ساده میبافیم، بعد یک پایه بلند برجسته از رو و این قسمت دوباره 2 تا پایه ثابت بافته میشه، یه دونه رو کاهش میدیم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. دوباره اینجا 2 تا ثابت بافته میشه، یعنی روی هر پایه یک پایه بافته میشه، بعد 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و اینجا در آخر یک پایه ثابت بافته میشه. بعد توی سومین زنجیره بس میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و نخ و بلند قیچی میکنیم. بعد از توی این حلقه درش میاریم، نخ و سوزن میکنیم و با نخ و سوزن بذاریم بهتون نشون بدم. خب حالا میخوایم با نخ و سوزن این پایان کلاهمون رو جمعش کنیم. این شکل سوزن رو از مابین پایه ها رد میکنیم.
تا میرسیم به این اولی که شروع کردیم به نخ ما بین پایه ها رد کردن و اینو محکم میکشیم اینجا تا کامل جمع بشه. بعد از این وسط میبریمش پشت کار و چند تا گره میزنیم و نخمون رو قیچی میکنیم. بعد این اضافه نخ رو قیچی میکنیم. ببینید به این شکل در میاد. این بالای کلاهتون رو میتونین پومپوم آماده بزنید یا با همین کانوا پومپوم درست کنی یا رنگ خودش یا هر رنگی که دیگه سلیقه خودتونه و این بالای کلاهتون بچسبونید.